بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در اینجا ما با کلمه نو شناس می شویم و با اشاره نو شناس می شویم. با رنگ سرخ این الف زبر است و دیگر حرف این لام الف است. در بالای لام الف تشدید است و در بالای تشدید زبر است. تشدید چی اشاره است؟ تشدید اشاره هست که آوازی دو حرف رو تشکیل می دهد و دوم وظیفه تشدید این است که حرفی پیش از اون را با حرفی که در بالاش تشدید است می چسباند. این گونه خوانده می شود: الف با لام زبر ال، لام با الف زبر لا، الله. اینجا می بینیم تکرار میکنیم: الف با لام زبر ال، لام الف زبر لا، الله. یعنی که در اینجا دو لام اشاره می شود. در اینجا با حرف ب آمده شده است: ب با لام زبر بل، لام الف زبر لا، بل لا. از بس که در اینجا لام الف خودش تنها هست به خاطر شکل نوشتش دیگر است و در اینجا که با حرف ب پیوست می شود در اینجا شکل نوشتش کمی تغییر می یابد. در اینجا ت با لام زبر تل، لام الف زبر لا، ث با لام زبر ثل، لام الف زبر لا، ثلا. جیم با لام زبر جل، لام الف زبر لا، جلا. ح با لام زبر حل، لام الف زبر لا، حلا. خ با لام زبر خل، لام الف زبر لا، خلا. در اینجا بینیم با شکلش تغییر می‌یابد به خاطر آنکه حرف دال با لام بعد از خود نمی پیوندد. به خاطر لام الف تنها آمده است، شکل نوشتش دیگر گونه است. دال با لام زبر دل، لام الف زبر لا، دلا. ذال با لام زبر زل، لام الف زبر لا، زلا. ر با لام زبر رل، لام الف زبر لا، رلا. ز با لام زبر زل، لام الف زبر لا، زلا. سین با لام زبر سل، لام الف زبر لا، سلا. شین با لام زبر شل، لام الف زبر لا، شلا. صاد با لام زبر سل، لام الف زبر لا، سلا. ذات با لام زبر زل، لام الف زبر لا، زلا. اتقی با لام زبر تل، لام الف زبر لا، تلا. زغ با لام زبر زل، لام الف زبر لا، زلا. عین با لام زبر ال، لام الف زبر لا، الا. غین با لام زبر غل، لام الف زبر لا، غلا. ف با لام زبر فل، لام الف زبر لا، فلا. قاف با لام زبر قل، لام الف زبر لا، قلا. کاف با لام زبر کل، لام الف زبر لا، کلا. لام با لام زبر لل، لام الف زبر لا، للا. میم با لام زبر مل، لام الف زبر لا، ملا. نون با لام زبر نل، لام الف زبر لا، نلا. واو با لام زبر ول، لام الف زبر لا، ولا. ه با لام زبر حل، لام الف زبر لا، حلا. لام الف همزه. یا با لام زبر یل، لام الف زبر لا، یلا. در اینجا همه حرف ها به زیر نوشته آورده شده اند. شما می توانید خود را بسنجید. صدق الله العظیم.